سلام و درود خدمت همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه بچه. همین الان مسابقات UFC توی شهر ریاض عربستان تموم شدم و خواستم بیام یه ویدیوی خیلی سریع در مورد فایتاش درست کنم. کارت نسبتا خوبی بود، ولی متاسفانه بعضی از اون فایتایی که شاید انتظار داشتیم یه مقدار دیدنی تر بشن انتظارا رو برآورده نکردن. مثلا فایت سرگئی پاولویچ و روزنسترایک انتظار داشتیم که شاید یه نوکوتی توش ببینیم، ولی خب همچین چیزی نشد. یه فایت نسبتا کسل کننده ای شد. همچنین فایت شاراماگومدوف و MVP اینم انتظار داشتیم شاید یه مقدار دیدنی تر بشه، چون که دو تا از بهترین استرایکرهای حال حاضر UFC قرار بود با هم دیگه مبارزه کنند، ولی اونقدر دیدنی نشد. ولی خب به هر حال اومد خیلی از سوالای ما رو جواب داد. به هر حال بچه‌ها در مورد تموم فایتای این کارت میخواستم یکی یکی صحبت کنم. دو تا از فایتا رو میس کردم، از اونا میپرم، ولی خب در مورد بقیه فایتا صحبت میکنم. از فایت اسرائیل آدسانیا و نصرالدین ایماوف شروع میکنم میرم تا فایت آخر. بچه تا فراموش نکردم ممنون میشم همینجا ویدیومون رو لایک کنین. اگرم کانالمون رو تا بالا سابسکرایب نکردین کانال رو سابسکرایب کنین. بچه دمتون واقعا گرم. مرسی از حمایت و کامنت های مثبتی که زیر ویدیو می نویسین. دم همتون گرم بچه فایت آدسانیا و ایماوف قبل از فایت من شاید انتظار داشتم که یه فایت شاید نسبتا کسل کننده ای بشه، مثل خیلی از فایت های اسرائیل آدسانیا. البته اینم بگم آدسانیا فایت های دیدنی هم زیاد داره، مثل فایتش مقابل کلوین گستلوم که یکی از دیدنی ترین فایت های تاریخ میان وزن UFC شد. همچنین فایتش مقابل الکس پریرا، دومین باری که توی UFC باش مبارزه کرد و نوکوتش کرد. صحنه‌ای به ما نشون داد که ما تا آخر عمر به یادمون میمونه. نوکوتش کرد جوری که اصلا تا بال ندیده بودیم پریرا اونجوری نوکوت بشه. بعدش اینجوری تیرکمون در آورد، اینجوری صحنه‌هایی بهمون داد که واقعا فراموش نشدنیه. ولی خیلی از فایتاش هم کسل کننده بودن و میدونین چیا میگم. مثلا آدسانیا همیشه خیلی قشنگ فاصله رو حفظ میکنه، رنج کنترل خیلی بالی داره، کسی نمیتونه گیرش بندازه، فوتورک فوق العاده خوبی داره. همینجوری مثلا لوکیک میزنه همینجوری در میره، خیلی فرزه، حرکت عالی داره تو قفس. کسی خیلی جاها حریفاش نمیتونستن مثلا یه جا گیرش بندازن. به خاطر همین خیلی از فایتاش روندای خیلی نزدیکی بودن و خیلی از فایتایی که اومد برد شاید یه مقدار کسل کننده بودن. مثلا فایتش مقابل جرد کنونیر، مقابل یوه رومرو، مقابل دومین باری که با رابرت ویریکر مبارزه کرد، اولین بارش که محشر بود زد ناکوتش کرد. ولی چیزی که میخوام اینجا بگم اینه که دیدیم که بعضی از فایتای آدسانیا یه مقدار کسل کننده بشن و من فکرشو میکردم شاید همچین چیزی اینجا ببینم مقابل نصرالدین ایماوف. این فایت هم واقعا مثل یه معما بود واسه خودم. هم فایت این، هم فایت قبلیش که فایت MVP و شاراماگومدوف بود، بعدا در مورد اونم صحبت میکنم. چند تا فایت بود که واقعا پیش بینیشون یه مقدار سخت بود واسه خودم. البته من یه مقدار بیشتر روی MVP یعنی مطمئن بودم، ولی حالا به اونم میرسیم. من که تو ویدیو قبلی اومدم گفتم آدسانیا به نظر من میبره، ولی اگر درست یادم باشه اومدم گفتم که باید ببینیم انگیزه آدسانیا چقدره، چون که آدسانیا تا به حال همه چیزو برده. یکی از بهترین میان وزنهای تاریخ UFC بعد از اندرسون سیلوا که یه لجند واقعا، آدسانیا میاد. آدسانیا بعد از اسرائیل، بعد از اندرسون سیلواست. هیچکی بعد از اندرسون سیلوا اینجوری نمیاد مثلا دفاع کنه، چند تا دفاع پشت سر هم کنه. از اینکه الان خودتون میتونین بریم بشمارین، اگر من اینجا حافظه شاید درست نداشته باشم 5 بار حداقل اومد از کمربندش دفاع کرد و عالی بود. قهرمان خیلی خوبی هم بود. حالا میگم بعضی از فایتاش کسل کننده بود، ولی به عنوان یه هوادار، من خودم به عنوان یه هوادار دارم صحبت میکنم،
دوستش داشتم به عنوان یه هوادار و یه قهرمان. من همچین قهرمانایی میخوام، یکی مثل این، یکی مثل کامارو عثمان که بیان دفاع کنن همینطوری، دسته رو الاف نکنن. مثل جان جونز الان 2-3 سال دسته سنگین وزن رو استاپ کرده، گند زده به دسته سنگین وزن، آبرو هرچی قهرمان رو برده. حالا در مورد جان جونز نمیخوام صحبت کنم، ولی آدسانیا سالی 2-3 بار میومد دفاع میکرد، راحت 3 بار، بعضی وقتا اتفاق افتاده سالی 3 بار، حداقل سالی 2 بار میومد دفاع میکرد. دمش گرم. یکی مثل این، یکی مثل کامارو عثمان، یکی مثل الکس پریرا، اینایی که سری میان دفاع میکنن، چیزیه که ما میخوایم. دسته باید همینجوری حرکت کنه آقا، مثل غلطک میمونه، چرخ دنده ها باید همینجوری حرکت کنن. این یو اف سیه. و ببینید بچه‌ها، قهرمان خیلی خوبی بود، ولی چیزی که میخوام اینجا به نتیجه برسم اینه، این همه چیزو تا به حال برده بود، اون قله رو فتح کرده بود، قهرمان شده بود. بعد تازه چی؟ بعد از قهرمان شدن چی؟ لولو خورخوره خودش رو شکست داد. الکس پریرا رو هم شکست داده بود. الکس پریرا تو کیک بوکسینگ 2 مرتبه شکسته شده بود، بعد تعقیبش کرد اومد توی یو اف سی، هیچی، توی راند 5 تمومش کرد، ناکوتش کرد. حالا بگیم ناکوت فنی، شد 3 مرتبه، 3 تا شکست پشت سر هم مقابل الکس پریرا. دوباره برگشت و ناکوتش کرد. یعنی میگم دوباره یه قله دیگر رو فتح کرد تو ذهن خودش. قهرمان شده بود هیچی، دوباره برگشت و به خودش ثابت کرد که آقا این لولو خورخوره نیست، من اینم شکست دادم. به خودش ثابت کرد که آره من میتونم بیامو ببرم. منظورم اینه که ببین این چیزا از آدم انرژی میگیره. هر موقع این کارا رو میکرد یه تیکه بزرگی از بدنش رو اونجا فدا میکرد. یکی مثل جورج سن-پیر میگفت من دیگه اون استرس و اون فشارهایی که روم بود و دیگه نمیتونستم تحمل کنم، مریض شد. به خاطر همین تموم کرد جورج سن-پیر. و خیلی از فایت خیلی از آدم انرژی میبره. شما خودتون مثلا بگیم هر کاری که دارین، هر مثلا میخواین یه کاری کنین، مثلا یکی میخواد یه امتحان مثلا بره بده، مثلا دانشگاه میخواد یکی بره امتحان بده، شما دهن خودتون رو صاف میکنین میرین مثلا یه امتحانی رو میدین میخونین، بعد از اون اصلا تمام انرژیتون رو میگیره، بعد از اون خسته میشین دیگه. شما اینا رو فکر کنین که چند ماه داره تمرین میکنه، مثلا این همه فشارهای روزنامه، فشار میدیا، فشار خبرهای اینستاگرام و فضای مجازی و فشارهایی که روشونه، یو اف سی، این پرس کنفرانس، اون پرس کنفرانس، روی اینا فشاره. این دیگه چند مرتبه این کار رو انجام داد دیگه. میگم دیگه خیلی از خودش انرژی گذاشت. و همونجوری که میدونین 2 تا فایت آخرش که 2 تا شکست بودن اسرائیل آدسانیا مقابل دریکس دوپلسی، فایت قبلیش که اونجا تایتل فایتو تموم شد توی راند 4 بود اگر درست یادم باشه، ساب میشن تموم شد. قبل از اون هم که به شان استریکلند باخته بود. واسه این فایت یه معمایی که تو ذهن خودم بود این بود که آقا آیا این هنوز انگیزشو داره؟ آیا میتونه یه مرتبه دیگه دوباره برگرده و اون انرژی زیاده از خودش بذاره یا نه؟ و نصرالدین ایماوف هم همیشه تو ذهن من یه استعدادی بود که هیچ زمانی شکوفا نشد و میگم به چند نفر باخت، ولی مثلا به شان استریکلند باخت، فایتر نزدیکی مثلا باخت، فایتر خوبی ها، ولی هیچ زمانی توی اون حد مثلا مدعی بودم من ندیده بودمش. یعنی احساس میکردم شاید به خوبا بخوره، مثلا مقابل یکی مثل رابرت ویریکر. البته خب الان دیگه رابرت ویریکر و اینا الان دیگه نشون دادن اینا دیگه در حال سرازیری ان. الان نصرالدین ایماوف یه مدعی درست حسابیه، اومد ثابت کرد بابا آدمای زیادی نیستن که بیان آدسانیا رو اینجوری تموم کنن. اومد اینجا نشون داد که انگیزه بیشتری داره، تشنه بردن شانسش رو اینجوری چاچنگولی چسبید، آدسانیا رو نوکوت کرد تو راند دوم. ببین بچه‌ها یه چیزی فقط در مورد آدسانیا بگم، بعدم برم وارد نصرالدین ایماوف بشم. آخرین چیزی که میخوام در مورد آدسانیا بگم، دنیل کورمیر خیلی حرف خوبی زده بود قبل از فایت. میگفت که اونم همچین حرفی زده بود که آقا من نمیدونم انگیزه آدسانیا کجاست.
میگفت که قبل از فایتش با کلوین گستلوم بین راند 4 و 5 کورمیر اینو میگفت. دوربین نشونش میداد، به کلوین گستلوم گفت من امشب حاضرم اینجا بمیرم، من اینجا نیومدم ببازم. تازه اون چیز سر کمربند موقت UFC بود، هنوز آدسانیا قهرمان نشده بود. اون شب کمربند موقت رو گرفت توی شهر اتلانتا توی آمریکا. اتفاقا منم اونجا پشت کیج نشسته بودم. ببین شما ببین من چه شانسی آورده بودم که اونجا بودم. قشنگ آدسانیا داشت میگفت من حاضرم امشب اینجا بمیرم. من قشنگ پشت آدسانیا نشسته بودم، از پشت داشتم میدمش، نمیدیدم اینجوری بگه، ولی خب تو تلویزیون اینجوری میگفت. عجب فایتی هم بود. و بعد از فایت اصلا من قیافه آدسانیا رو از نزدیک میدیدم، چون که ما تو اتاق خبرنگار رو بودیم، اصلا صورت براش نموده بود، یه لب اینقدر، این چشش اینقدر شده بود، وحش تموم جونش رو گذاشته بود اون وسط. حالا کورمیر اینو میگفت اون شب اینجوری میگفت اینجا من حاضرم جونمو بذارم، امشب حاضرم جونمو از دست بدم توی این فایت. ولی واسه این فایت همچین حرفایی نمیزد. واسه این فایت میگفت که اینو من فقط میخوام به خودم ثابت کنم که هنوز مثلا جزو فایترهای تاپ دنیام، هنوز در حد قهرمانی هستم. این یه چیزی که میخوام به خودم ثابت کنم. اتفاقا قبل از فایت هم میگفت که این شاید یه مقدار خودخواهانه باشه، چون که مثلا من طرفدار دارم، خانواده‌ام، برای اونا هم میخوام ببرم، ولی اول قبل از هر چیز میخوام این فایت واسه خودم ببرم، میخوام این یه چیزی رو به خودم ثابت کنم. و کورمیر مثلا اینو میگفت آقا اونجا اونجوری میگفت، مثلا میگفت اونجا حاضرم جونم این وسط بذارم بمیرم توی اکتاگون. الان مثلا یه چیزی بود که مثلا بیاد به خودش ثابت کنه و اینا. ولی این بچه‌ها به قول تونی مونتانا که میگه every dog has his day، هر سگی یه روزی تو اوجه. حالا منظورش آدمان، یه ضرب المثل انگلیسیه، حالا من نمیگم این سگه. من یه اینجوری گفته بودم که گفت تو منظورت یعنی این سگه؟ بابا ضرب المثل میدونی چیه؟ واسه بعضیا میگم من میدونم خیلیا میگیرم منظور منو. Every dog has his day به قول آنتونیو مونتانا. و الان اون روز آدسانیا دیگه گذشته آقا، این دیگه واقعا اومد اینو به ما نشون داد دیگه. الان آدسانیا 37 راند یکم خیلی خوب ظاهر شدن، خیلی سرحال و چابک و مثل همیشه، همه آدسانیا مثل همیشه. توی ویدیوی قبلی گفته بودم اگر این بخواد بگیرش خاکش کنه، چون که فایت قبلی آدسانیا مقابل دوپلسی همونجوری سابمیشن باخت دیگه. توی راند 4 دوپلسی اینجوری بهش آویزون شد، یه تیک داون گرفت، اونجا دیگه از پاش خفش کرد. من همچین حدسی میزدم که شاید این گیم پلنش باشه. شروع شد آدسانیا خیلی تیز و چابک میچرخید، میزد، همه چیز مثل فایتای همیشه آدسانیا. یه جا اقدام کرد که مثلا بره واسه یه تیک داون، اینجوری رفت یه زیرگیری کرد، اینجوری بردش پایین، تقریبا خاکش کرد. ولی آدسانیا اونجا چرخید، آدسانیا یه لحظه خاکش کرد. اونجا فهمیدم که آره این گیم پلنشه. ولی خب آدسانیا هم خیلی قشنگ از اون تیک داون دفاع کرد، نشون داد که آقا هر کسی نمیتونه من رو ببره پایین. ولی من با خودم گفتم وای اگه آدسانیا درست تمرین نکرده باشه امکان داره مثلا راند 3 و 4 اینجوری دیگه خسته شه. چون که حالا ایماوو هم همچین کشتیگیر نیست، درست داغستانیه ولی تو فرانسه بزرگ شده، سبک داغستانی اونجوری نداره. تو باشگاه سیریل گانینا میشه گفت اونجا معروف شده تقریبا. ولی خب به هر حال از ایزی گرپلر بهتریه. به هر حال اونجا سعی کرد ببره ایزی و پایین، نتونست. ولی یه جا توی راند همون اول بود، یه جا یه آپرکات زد از دور، باشه اینجوری اونجا بود که ایزی یه لحظه گیج شد و اذیت شد. یعنی دیگه با دهن باز اینجوری نفس میگیره دیگه، معلوم بود اونجا ضربه محکمی خورده. دوباره اقدام کرد واسه زیرگیری و تیک داون. حالا درست یادم باشه تیک داون نتونست بگیره، ولی همونجا من راند یکو دادم ایمووو و اونجا ایزی فهمید آقا این اومده واسه برد. و به هر حال راند دوم شروع شد. جالبش اینه که یه لگد زد ایمووف توی راند یک، خورد تو بیس بند ایزی،
تقریبا مثل همون صحنه الکس پریرا بود با جمال هیل که یه ضربه زد به جمال هیل، یه ضربه زد تو بیضه بند الکس پریرا بعد جمال هیل ایستاد گفت چی شد؟ اوکیه. داور اومد فایت رو استاپ کنه، الکس پریرا گفت نه برو کنار، اوکیه. همین که داور رفت کنار، حالا جمال هیل به گفته جمال هیل میگفت آقا من اومدم دست بدم با الکس پریرا، اون اصلا واسه دستو که نداد هیچ فاصله رو بست. تو همون لحظه ای که من فکر می‌کردم الان میخواد مثلا با من دست بده، دوباره ریست کنیم، دوباره مثلا ادامه بدیم، میگه اونجا من گول خوردم، اونجا مثلا اون تو همون حالت اون سری فاصله رو بس، اونجا منو ناکوت کرد. اینم اونجوری نبود ولی یکم منو یاد اونجا مینداخت، چون که ایماووف یه لگد زد، ایزی خورد تو بیضه بندش، یه لحظه اونجا بیضه بندش زد یا انگشت رفت تو چشش. نه فکر کنم انگشت رفت تو چش ایزی. الان یه لحظه اینجا قاطی کردم، ولی بازم هم اینجوری بود. اون گفت برو کنار، فکر کنم انگشت رفت تو چش. الان بچا ببخشید من اینا هم یه لحظه گیج شدم. به هر حال یه حالت اونجوری بود، حالا فرقی نمیکنه. داور اونجا اومد فایت رو استاپ کنه، حالا به خاطر انگشت بود یا ضربه تو بیضه‌اش. ایزی یه لحظه ایستاد بعد گفت برو کنار، گفت اوکیه. فکر کنم انگشت داشت اینجوری، درست یادم باشه اینجوری بود، اینجوری دستشو اینجوری یکم اینجوری گرفت، چششو پاک کرد، گفت برو کنار. رفت کنار. قشنگ بعد از همون یه اوورهند رایت محکم، یه ضربه راست قشنگ زد به ایزی. ایزی پرت شد با یه ناکداون قشنگ و درست و حسابی. حالا شاید بعضی مثلا میگن شاید زود استاپ کرد فایتو، ولی به نظر من خیلی قشنگ و سریع داور اومد استاپ کرد. دمش گرم. مارک گادارد اومد خیلی به موقع استاپ کرد، چون که ضربه‌های بیشتری میخورد. اونجا یه دفعه قشنگ ناکداون شد ایزی. بعد وقتی هم که خورده بود زمین، یه لحظه اومد دوباره بلند شه، دوباره یه مشت چپ دیگه محکم، دوباره بوم خورد، دوباره خورد زمین. یعنی تا رو زانوش بلند شد و دوباره میشه گفت یه ناکداون دیگه شد. اونجا خورد پایین دیگه، از اون بالا شروع کرد از پشت بهش ضربه زدن، ولی دم داور گرم، سریع اومد استاپ کرد صدمه بیشتری نبینه ایزی و باخت. آقا حالا من مطمئنم طرفدارای آدسانیا شاید ناراحت بشن، احتمال داره که دیگه آدسانیا واقعا دیگه بازنشست شه. من نمیتونم ببینم برگرده، یعنی 3 تا باخت پشت سرم. امکان داره مثلا یه سال دیگه مثلا برگرده، یه فایتی که مثلا به هیجان بیارش. به نظر من حداقل یه سال شاید بیرون باشه. من فکر نمی‌کنم آدسانیا حالا بخواد سری برگرده. امکانم داره دیگه بازنشست شه. آدسانیا همه چیزو برده، حتی سعی کرد یه کلاس وزنی هم بره بالا، چم بشه، ولی به یان بلاهویچ باخت. میخواست قهرمان 2 کلاس وزنی بشه، ولی اونجا تیرش یه جورایی به سنگ خورد، دوباره برگشت پایین، ولی دسته خودش رو جارو کرد. کلاس وزنی میان وزن و وقتی که تو اوج بود جارو کرد. یعنی به یه دوره‌ای رسیده بودیم که تاپ 5 رو کامل جارو کرده بود، همه کسایی که تو تاپ 5 بودن رو زده بود. بعد دوباره رفته بود رو دور دوم، همشون رو یه مرتبه زده بود، دوباره رفته بود رو دور دوم، دوباره به قول سامد آقا از سر نو یه مرتبه دیگه مقابل ماروین ویتوری مثلا، و دوباره مثلا مقابل رابرت ویریکر. یه جایش تقریبا شروع کرده بود مثلا تکراری مبارزه کنه، همه رو زده بود دیگه، تا الکس پریرا سر و کلش پیدا شد و حالا اون اومد قهرمان شد دیگه. بقیه داستانو میدونید. آینده ایزی واقعا من نمیدونم اصلا برگرده یا نه، شک دارم، الان شک دارم. ولی اگر برگرده اگه یکی مثل شارا رو بدن که اصلا من کف میکنم دیگه. چقدر میخوام با اون حال بدن بدون که حتی یه فایتر رو تو رنکینگو بزنه، اصلا گذاشته بنش تو رنکینگو که اصلا اینجوری نباید باشه. ولی خب واسه بعضی این کارا رو میکنن. به هر حال الان همونجوری که میبینید کلاس وزنی سبک وزن دریکس دوپلسی و دوپلسی و شانس دریکلند هفته آینده قشنگ یک هفته دیگه با هم دیگه مبارزه دارن. چقدر باحال. برنده اینا به احتمال زیاد با حمزه شیماev مبارزه میکنه، ولی این برد قاطعانه ای که نصرالدین ایماووف داشت مقابل
ایزی اونم قاطی این داستان میکنه، ولی همونجوری که بهتون گفتم UFC گفته که نفر بعدی حمزه چیمایوه. ولی اگر حمزه نتونه مثلا اون تاریخی که حالا UFC میخواد یا مثلا مصدوم بشه یا نتونه به این فایت برسه، مطمئن باشین که نفر بعدی میشه نصرالدین ایماوف. ولی اگر همه چی خوب پیش بره، حمزه چیمایف با برنده فایت شان استریکلند و دریکس دوپلسی مبارزه میکنه، مخصوصا اگر اینکه شان استریکلند ببره، چون که کلکل فوق العاده سنگینی دارن با هم دیگه، استریکلند و حمزه. چه جنگی بشه اون یکی. در غیر اون صورت احتمالش هست که مثلا دوباره ایماوف با یکی دیگه مبارزه کنه و امیدوارم مثلا نشه رابرت ویریکر یا یکی، چون اینا خطری هن. من دلم نمیخواد ایماوف الان ببازه. البته ایماوف الان میاد دوم، از حمزه هم میزنه بالاتر، چون که میبینین آدسانیا تو رنکینگا دومه، ایماوف پنجم بود، الان میاد جای اینو میگیره. آدسانیا به احتمال زیاد میاد، فکر میکنم مثلا بره زیر حمزه، یعنی شان بشه نفر یک، ایماوف دو، حمزه سه، احتمال داره آدسانیا بره زیر حمزه، یا اینکه بالای حمزه، یا نفر سوم میشه یا نفر چهارم. وای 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 وای، امکان داره مثلا یه فایتر سختی مثل کایو باهالیو بهش بدن. ایماوف به نظر من باید بشینه خونه، اصلا تلفنش رو جواب نده، بره قایم شه یه چند مدت. با برنده فایت حمزت و وقتی که حمزت تایتل شاتش رو گرفت و تموم شد، بعد نصرالدین ایماوف بیاد مثلا با یکیشون مبارزه کنه، وگرنه با هر کدوم از اینا مبارزه کنه فایترهای سختی هستن. اینا فایترهای جدیدن، کایو باهالیو یا میگم دیگه، همشون که جدید نیستن، ولی مثلا کایو باهالیو اگر بیاد با ایماوف مبارزه کنه شاید ببرش. ولی مثلا رابرت ویریکر هم میتونه نسبتا خطرناک باشه واسه ایماوف. به نظر من بهترین عاقلانه ترین کارش اینه که مثلا بشینه بیرون، منتظر تایتل شاتش بشینه که بیا سر کمربند مبارزه کنه. در غیر اون صورت اینجا فایترهای سختی هستن. خب و آدسانی هم همونجوری که بهتون گفتم آقا، آره دیگه رفت. ببین این نشون میده که وقتی که بعضیا آدسانیا تا یه سال پیش عالی بودن، حتی تو فایتش با دوپلسی هم خیلی خوب بودن، یعنی من واقعا دارم تعجب میکنم اینقدر مثلا یهویی ایماوف همچین. ببینید ایماوف خوبه، من دارم بهتون میگم، ولی از دوپلسی که دیگه بهتر نیست. من ایماوف فایتاش همه دیدم، فایتر چجوری بگم، تو تاپ 5 میبینمش، ولی مثلا کسی که مثلا زیر، شاید من هیچ زمانی نمیتونستم ببینم این قهرمانا رو بزنه. خب میگم سن ایزی یه مقدار رفته بالا، ولی خب انگیزش هم هست. این چیزی که میخوام اینجا بگم، بعضیا رفتن کنار چون که میدونستن این کار سخته. حبیب نورماگومدوف بازنشسته شد چون که دیگه شاید تو ذهنش میدونست، آقا خودش هم اومد اتفاقا گفت، حبیب گفت شیرای گرسنه‌ای پشت سر شما هستن که اگر یک لحظه غفلت کنی کله که تو میکنن. به خاطر همین رفت، میدونست دیگه آقا من الان دیگه نمیتونم، اون انگیزه 100% رو ندارم، حواسم یه مقدار شب پرت شده باشه، شب پدرم فوت کرده، دیگه 100% تمرکزم اونجا نیست دیگه، به خاطر همون رفت کنار. چون که میدونست اگر همینجوری بخواد ادامه بده، یک لحظه غفلت کنه تمومه، حالا اون رکورد بدون شکستش خراب میشه. حالا اونم نه، جورج سمپیر هم همینطور تو اوج رفت کنار، الکی ریسک نمیکنن، چون که میدونن آقا این بیزنس آدمای با انگیزه و کسایی که واقعا گرسنه تشنه قهرمانیان، میشه گفت دارن باهاتون رقابت میکنن، رقابت خیلی نزدیکه، کوچیکترین میشه گفت لغزشی که اونجا کنید کار تمومه، باختین. الان مثلا ببینید آدسانیا کی آخرین بار اینجوری تمومش کرده بود؟ پریرا هم اینجوری تمومش نکرده بود. من نوکوت ندیده بودم آدسانیا اینجوری نوکوت بشه.
البته پریرا هم میشه گفت نوکوت فنیش کرد، ولی این یکی بدتر بود. این یکی قشنگ یه مرتبه صاف ناکداون شد، دوباره یه ضربه محکم دیگه خورد، داور نجاتش میداد، خیلی بدتر هم میشد. فایت قبلیش ساب میشن باخت، ولی ناکداون بد اینجوری که مثلا تموم بشه، این دیگه یه زنگ خطر بلندیه واسه آدسانیا. به هر حال این از فایت اول بچه‌ها. بریم سر فایت دوم. بچه‌ها تا اینجا ویدیو نگاه کردین ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید. دم همتون گرم. منم مزدک هستم اگر خودمو معرفی نکردم. اینجا آقا ما در مورد MMA و بوکس صحبت می‌کنیم. وای چه فایت بزرگی امروز صبح. بوکس دیوید بناویدس و دیوید مورل، خیلی فایت خفنیه. من نمیدونم بیدار بمونم، خیلی خستم. آره به هر حال گفتم الان بچه‌ها منتظرن، گفتم بیام سری ویدیو رو درست کنم. آقا بریم سر فایت بعدی. بذار اول ببینم قبل از اینکه بریم سر فایت ماگومدوف و اینا، بریم چک کنیم ببینیم چیزی نگفتن، مثلا مصاحبه ای چیزی. هیچ، چه سوت و کوره. نمیدونم دانا وایت اونجا باشه یا نه. هیچ مصاحبه ای، ریاکشنی، چیزی، چوغی موغی، هیچی. به هر حال آقا بذار ببینم اینجا صحنه‌های ناکوت رو میتونم بهتون نشون بدم. آره دیگه اینجا بود. به هر حال آقا این از این. بریم سر فایت بعدی. MVP مایک ونام پیج و شارابولت یا شرابودین ماگومدوف، شرف الدین ماگومدوف، ولی بهش میگن شارا ماگومدوف، راحت تره واسه خیلیا، یا ملقب به شارابولت. خب ببین بچه، من توی ویدیوی قبلی شانس بیشتر رو دادم به MVP، ولی خب شارابولت فیوریت بود. یعنی اکثر سایت‌های شرط بندی گفته بودن شارابولت میبره، ولی من هر جوری با خودم سبک سنگین میکردم میگفتم باید MVP ببره. خب ولی میدونستم خیلی شاید یه مقدار نزدیک باشه. ولی ببین بچه، من فایتای شارابولت رو قبل از اینکه بیاد وارد UFC بشه ندیدم. خب و مطمئنم حتی هایلایتاش هم باور کنی ندیدم. خیلی کم. خوبه بعضی وقت آدم هایلایتاشو دیدم خیلی پیش دیدم، ولی من چیزی که نگاه میکنم و مثلا میگم آقا این کیا رو شکست داده. خب اگر همه کسایی که شکست داده تو روسیه بودن، کسایی که اصلا گمنامن، آدم نمیشناسه، آدم خب نمیتونه لول یکی رو بسنجه. بعد وقتی که مثلا وارد UFC شد مقابل برونو سیلوا حریف بدی نبود. نمیخوام خیلی از کارهایی که کرده بزنم کم کنم. شارابولت وارد UFC شد توی مدت زمان نسبتا کمی 4 تا برد پشت سر هم داشت. دمش گرم از فعالیت و شخصیتش هم آخر سریا یکم داشت منو چیز میکرد خداییش. یعنی بدم نمیاد از شارابولت، یعنی فعال بودنش خوشم میومد و ریسک کردنش خوشم میومد. یعنی این فایت ریسکی بود واسه شارابولت، با وجود اینکه UFC خیلی مثلا میخواست سعی کنه که حالا شارابولت رو یه مقدار بیشتر گنده کنه. خب ولی بذارین بهتون نشون بدم مثلا با کیا مبارزه کرده بود قبل از. بذار بریم عوض کنم صحنه رو. بریم توی سایت تاپولوژی. 15-1 شد الان. این اولین شکست حرفه‌ای شارا بود، با رأی متحد داورا هم باخت. این فایت های قبلیش توی UFC مثلا راند 1 راند 2 راند 1 همه رو زده بود چپ و راست کرده بود توی قبل اینکه بیاد وارد UFC بشه. چرا فکر می‌کنید توی UFC همه رو تو راند 1 ناکود نمیکنه؟ اصلا شما با خودتون همچین سوالی کردین؟ خب ببینید مثل این میمونه که مثلا یه آدم 20 ساله که مثلا جثه‌ش هم نسبتا بزرگه میره مثلا با بچهای 13-14 ساله کشتی میگیره. خب معلومه اون که 20 ساله زورش بیشتره و میشه گفت
بزرگتر از لحاظ جسه، از لحاظ تجربه. تا مثلا یکی که مثلا 12 13 سالشه، من نمیگم حالا اینا سنشون از این کمتر بود، ولی دارم از لحاظ تجربه میگم. شارا با استعداد، دمش گرم، استرایکر خیلی خوبیه، عالیه. ولی خب ببین بچه، شما تا زمانی که با فایترهای تاپ مبارزه نکنید، هیچکی نمیفهمه لول شما کجاست. شما مثلا میتونید توی این سازمانهای کوچیک‌تر همه رو مثلا بزنید، ولی بعد مثلا یارو میاد توی یو اف سی مثلا هم فایت اول تر میزنه، یا مثلا فایت دوم سوم همین که حریف خوبی میذارن جلوش اصلا میخوره به بنبست. اینجوریه دیگه. آدم فقط زمانی که اینا مقابل فایترهای تاپی مبارزه میکنن میتونن اینا رو بسنجن. به خاطر همین من خودم همیشه با خودم اینجوری فکر میگم اوکی آره برونو سیلوا رو اومد زد، خیلی نقص چه میگن، خیلی به قول انگلیسی‌ها هولای زیادی توی سبک مبارزه کردنش نشون داد و ضعفای زیادی توی سبک مبارزه کردنش نشون داد. مثلا این برونو سیلوا کیک بوکسره، هر موقع دلش میخواست یه تیک داون میگرفت، شارا رو میبرد پایین. خب اصلا خودش نشون میده که آقا اگر تو با یه کشتیگیری مبارزه کنی که اصلا کل سراند همش رو کمرت خوابیدی رو زمین. ولی خب یو اف سی چیکار کردید؟ نه آقا، حالا اومد اون فایتو برد، دمش گرم، از رو کمرش هم فعال بود، اورنج میزد و اینا. بعد از اون یو اف سی فقط و فقط کسایی رو میذاشت جلوش که مثلا سر و پا مبارزه میکردن. این آنتونیو تروکولی نمیدونم از زیر چه سنگی درش آوردنش، مثلا نمیدونم این کیه، میگفتن این دوست پسر مکنزی درن، نمیدونم، مطمئن نیستم، من تو زندگی خصوصی اون نیستم، چیزی که شنیدم دارم میگم. این یارو تو راند 2 باتریش تموم شد، اصلا کیسه باکس هر جوری قشنگ راحت زدش، اونم تو عربستان. میخال اولکسیشوک این حریف بدی نبود، این اومد زد. پتروسیان هم ببینین، نمیخوام خیلی بزنم تو سر شارا، این 2 تا حریف بعدی اوکیان. مثلا بگیم مثلا 20 نفر اول اینا شاید مثلا مثلا بگو سر مرز 20، مثلا 20 نفر برتر میدل ویت، این 2 تا من اینجوری میبینم اینا رو، آرمن پتروسیانو، میخائیل اولکسیشوکو. این هم خیلی قشنگ اومد زد. این میشه گفت قاطعانه ترین برد شارا مقابل آرمن پتروسیان بود. تا همون لحظه نوکوت هم خیلی قاطعانه مبارزه نمیکرد، تا اون لحظه که مثلا اومد اون چه میگن دابل سپینینگ بک فیستو زد. به خاطر همین آقا من هیچ زمانی من نمیدیدم این هایپ فوق العاده زیادی که طرفداراش داشتن و من اینو واقعا متوجه نمیشدم. چه میگن MVP رو میدیدم، MVP هم شاید به خیلی‌ها ببازه، ولی MVP مثلا با آدمای بهتری مبارزه کرده. اینجا واقعا نشون داد که ببینید من از شکست خوردن کسی ناراحت نمیشم، ولی ببین بچه‌ها، کسایی که هیولا میسازن اینا واقعا خوب بود که مثلا بعضیا متوجه بشن آقا هیولا علیکی از کسی نسازه. چون میگفت آقا شارا میاد قهرمان میشه. شارا با نصرالدین ایماوف مبارزه کنه، با همزاد مبارزه، قشنگ راحت همزاد راحت تو راند 1 تمومش میکنه، اصلا شکی ندارم همزاد اینو نمیتونه ببره پایین. اگر برونو سیلوا اینو راحت ببره پایین، همزاد اصلا تو 1 دقیقه نگذشته شاید تمومش کنه، میبرش پایین، قشنگ کمرشو میگیره، باور کن زیر 3 دقیقه. و یه دلیلی داره که یو اف سی متوجه هستم این شب بالای 1 میلیون فالوور داشته باشه. یو اف سی میخواد یه مارکت جدید رو به دست بیاره. یو اف سی همیشه میخواد آدمای دیگه رو بیاره طرفدار خودش کنه، کشورهای دیگه بیان فایتاشو بخرن، حق پخش فایتاشو بخرن. مثلا اون کانالایی که مثلا حالا تو روسیه دارن فایت یو اف سی رو پخش میکنن، مثلا بیان باهاشون قرارداد ببندن، میدونین؟ به خاطر همین مثلا بزرگترین ستاره یا اون منطقه رو میخوان همیشه بیارن تو تیم خودشون، حالا و یه مقدار هم شاید هواشون رو داشته باشن. روسیه چی بابا، الان تو عربستان و امارات خیلی ها اینا طرفدار دارن. به هر حال قشنگ اینا رو مچ میکنن، مثلا حریفایی که بهشون میدن یه مقدار هواشون رو دارن. شارا رو داشتن یواش یواش گنده میکردن. 2 تا حریف آخرش خوب بودن نسبتا، من اینجوری نمیگم بد، نمیخوام
الکی چیزش کنم و اینا خوردش کنم. به نظر من دو تا حریف آخرش نسبتا خوب بودن، ولی MVP رو اگر میزد و خیلی برد خوبی بود واسه شارا و این فایت واسه دوتاییشون خیلی خوب بود، چون که UFC میدونست که MVP نمیاد مثلا تیک داون بگیره مثلا کشتی بگیره، این قشنگ سر و پاس یکی رو بهش داد که هم اسم بزرگی داشت، همین که سبکی رو داشت که شارا میپسندید، دوست داشت با همچین سبکی مبارزه کنه. البته دمش گرم، میگم من از اینش خوشم میاد شارا که این ریسکی که انجام داد، مثلا اومد با این مبارزه کرد. اگر مثلا آدمی بود که نمیخواست ریسک کنه، فکر رکورد بدون شکستش بود، از اگه همچین آدمایی بود اصلا با این شب مبارزه نمیکرد. ولی خب این که مثلا میگه آقا هر کی مثلا گذاشت این جلوم یه چهره اینجوری نشون داده. یه مرتبه اومد نیک دیاز رو چالش کرد بعد از بردش با الکسی شوت، من خیلی خورد تو حالم. بابا نیک دیاز لب خیابون معتاد بدبخت افتاده، اصلا نمیدونه کجاست و اصلا قارچ میخوره، نمیدونم چی میخوره، اسید میخوره، نمیدونم چی میخوره، همش داره هلوسینیت میکنه، نمیدونم به فارسی چی میشه، اصلا تو همش داره خیال پردازی و توهم داره همش. نیک دیاز معتاد سنگین. خب این میاد اون رو چالش میکنه، اون موقع اینش خوشم نمیاد، ولی بعد از اون اومد پتروسیان رو زد، بعد از پتروسیان اومد مثلا ایزی رو چالش کرد. میتونه واسه ایزی هم الان دارم نگاه میکنم یه مقدار سخت بشه، چون که ایزی اون ایزی سابق نیست. اگه مثلا اون ایزی سابق بود که نه اصلا میگم این چون که استرایکر همچین استایلایی رو میخواد، ولی نشون داد که اونقدر یعنی واسه MVP واسه اون یه مقدار سخت بود دیگه، اصلا نتونست کاری کنه با MVP. راند یک فقط چند تا لوکیک میزد، تازه با وجود اینم خیلی نزدیک بود راند یک. من راند یک با وجود این که خیلی نزدیک بود دادم به MVP، حداقل یه دو سه تا مشت و اینا هم زد MVP. ولی مثلا شارا حتی مثلا یه مشت هم زد، فقط داشت لوکیک میزد و MVP احساس میکردم بیشتر داره اون وسط شو نشون میده، میرقصه و مثلا یه چی میگن بادی لنگویجش یا اون چی میگن حرکاتی که داشت اونجا انجام میداد توی قفس نشون میداد که احساس میکردیم فایت شب بیشتر تو دست MVP باشه تا توی دست شارا. به هر حال راند یک نزدیک بود، من اگر مثلا میدادم به شارا اونجا خیلی تعجب نمیکردم، ولی خب من دادم به MVP. راند دو رو که 100% دادم به MVP، چون که شارا اصلا تو راند دو اصلا حتی شاید 2 تا لوکیک زد دیگه، بیشتر از اون هیچ کار دیگه ای نکرد، هیچ. توی راند 3 هم بازم من دادم به MVP. اگه مثلا شاید راند 4 و 5 بود احساس میکردم یه مقدارش خسته شده باشه MVP توی اون آخرای راند 3. شاید یه چیز دیگه میدیم، ولی همون داورا هر 3 راندو، یعنی 2 تا از داورا 3 راندو داده بودن به MVP، فکر کنم یکیشون 2 تا راندو داده بود به MVP، یه راندو داده بود به شارا. این دیگه یونانیمس بود، متحد، همه داورا هر 3 نفر گفتن که MVP اومده برده. دمشون گرم، اینجا حق خوری من ندیدم امشب. البته 2 تا فایتو میس کردم خودش. فایت اولو میس کردم و فایت فارزیام، اینا رو نمیتونم نظر بدم. ولی مثلا توی این خیلی قشنگ داورا اومدن، چون که خیلی قشنگ، خیلی عادلانه، هیچ حق خوری هم تو کار نبود و MVP اومد برد. آخرش هم اینجوری کرد، یه انگشتر الماس روش نوشته بود MVP. اومد گفت که من الان کاپیتانم و اینم گنجیه که پیدا کردم. چون که همونجور که میدونی خب این ملقب به دزد دریایی، من احساس میکنم اون فکر میکنم منظورش همون بود که این دزد دریایی پایرته و من الان اینجا شدم کاپیتان کشتی دوباره، گنجم به دست آوردم. یه انگشتر الماس که روش نوشته بود MVP، مایکل ونام پیج، مایکل زهراگین پیج. این دستش که همیشه میاد بالا علامت ماره. حیف که این زودتر نیومد وارد UFC بشه.
به خیلی ها میتونست ببازه ها، ولی باز فایتای جالبی میتونیم با این ببینیم. یعنی سبک فوق العاده چی میگن سختی داره واسه خیلی از فایترها. کسایی که فقط بخوام باش سر و پا مبارزه کنن تو مشکل میخورن. تمام کسایی که مثلا استرایکر بودن واقعا به مشکل خوردن. اکثر کسایی که مثلا باش سر و پا خواستن مبارزه کنن باختن. حالا داگلاس لیما یه داستان دیگه بود. داگلاس لیما لوکیکای وحشتناکی میزد. قبل از اینکه ناکوتش کنه یه لگد زد تو لید لگ این، یه لگد محکم زد تو اون پای جلویی MVP یه لحظه اینجوری داشت میخورد زمین، یه لحظه اینجوری لیس خورد جلو. اونجا بود که مثلا اینجوری یه بوم پشت اون لگدی که زد بالانسشو خراب کرد و تعادلشو خراب کرد. یه مشتی هم اومد همونجا زد ناکوتش کرد. اون داستان یه چیز دیگه، اون داگلاس لیما بود. ولی اینا به راحتی نمیتونن، الکی نیست. بچه‌ها نکته جالب این بود که آقا چه اینجوری شدین؟ اینترنت هم رفت. بچه‌ها یه لحظه اینترنت قطع شد، بعد دوربینم قطع شد، همه چی قطع شد. امیدوارم که تا اینجای ویدیو مشکلی نداشته باشه، تصویر و صدا. ولی خب به هر حال آره مجبور شدم دوباره همه چیز رو دوباره راه بندازم. یه چیزی که اینجا می‌خواستم بگم اینه که ترکی علالشیخ که کسیه که پشت خیلی از این فایتای بزرگ توی عربستان، فایتای بزرگ بوکس رو درست میکنه. و الان کاری کرده که مثلا UFC بیاد اونجا و اینا. اونجا بود اون شب، همونجا هم که می‌بینی الان رونالدو هم اونجاست. رونالدو که همیشه اونجاست، اصلا اونجا از رونالدو همه جا استفاده میکنن قشنگ. رونالدو هم البته خودش هم بدش نمیاد، با همه رفیقه، هر کسی میره اونجا رونالدو هم اونجاست. اینا اونجا بودن، اینجا خب اتفاق خاصی نیافتاد. یه نکته جالب اینه که ترکی قبل از فایت شارابولتو MVP یه کاری که مثلا کف کردم، یه لحظه اینجوری نگاه کرد به شارا، اینجوری کرد، گفت اینجوری گفت گردنشو بزن. گفتم یا امام حسین الان میذاره، الان هر جوری بشه 100% شارا اگه مثلا بکشه دسیجه 100% شارا برد. خدا رو شکر که از این اتفاقا نیفتاد، وگرنه خیلی حالگیری بود. یعنی حق باید به حقدار برسه دیگه. MVP هم کار زیادی نکرد و نمیخوام مثلا خیلی بگم مثلا MVP وای چیکار کرد و اینا، ولی برد. حقیقت این بود که اومد برد دیگه. MVP اینجوریه. MVP هم حتی چیزایی که در مورد شارا گفتم در مورد MVP هم صدق میکنه. کسایی که تو بلاتور باشون بازی میکرد و اینا الان شاید با همه نتونه بازی کنه، ولی با یه نفر خوب بازی کرد، با کوین هالند زد حلواش کرد. کوین هالند، آره، لشکر سیاهی UFC. لشکر سیاهی امشو کجایی، آرتیست میاد سر وقت تو خواهی نخواهی. آقا MVP آرتیست، شکی توش نیست. اومد فایتو برد. میتونن فایتای جذاب دیگه ای هم واسش درست کنن. این فایت یه فایتی بود که واسه دوتاییشون خوب بود. دوتاییشون استرایکر میخواستن، اومدن بهشون استرایکر دادن و MVP نشون داد آقا استرایکر حالا شاید نسبتا بهتریه. بچه‌ها من میخوام چند تا از این کامنت ها رو بخونم. یکی نوشته هم سطح نبودن. دقیقا همونی که فکر میکردم شد. شارا بادش با فایترهای تاپ خالی شد. بعد نخونم همچین بد نباخت شارا، یعنی هم فایت نسبتا خیلی چیزی هم نبود. MVP بهتر بود، ولی خب شارا هم کاری نکرد، واقعا حق MVP بود. آها یکی نوشته عجیبه، خیلی ضعیف بود و اینا. ببینم دیگه. یکی آخه بعضیا بودن خیلی چیز. یکی میگه آقا پشمام. آره ببین خیلی تعجب کردن. یکی نوشته پشمام وای باورم نمیشه باخت. چی بگم حالا، پشمای من که بعضی اینجوری فکر میکنن. آقا به هر حال باورم نمیشه باخت. به هر حال آقا من آخه میدم خیلی میگن در حد قهرمانی UFC، آقا من این چیزا رو یکم شاکی میشم. بابا اینقدر همه رو چیز نکنین دیگه، اینقدر الکی گنده نکنین کسیو.
هیچکی آقا غیر قابل شکست نیست، هیچکی. الان میدونم همه میگن آقا داغستان همیشه بهترینن فلانن، داغستانی هم همه دارن بهشون میرسن. میبینیم فایتا داره نزدیکتر و نزدیکتر میشه، تا ابد اینجوری نیست. الان هم همه کشتی یاد گرفتن، اینا تا تنور داغه دارن میچسبونن. هنوز خیلی ها میشه گفت اون گرپلینگ و این چیزای اینا رو ندارن، ولی الان خیلی از اینا تو کشورهای دیگه هم هستن، کشورهای دیگه حتی تو سوئد، آلمان، همه جا از این داغستانی هستن. اینو بقیه فایترهای دنیا هم دارن یواش یواش توی این چیزا خوب میشن، همشون یواش یواش دارن کشتیاشون بهتر میشه. میبینین دیگه اسلام مخاچف مثلا تو فایتش با پوریر هم کشتیش خوب شده بود. منظور این که هیچ فایتری تو دنیا غیر قابل شکست نیست. الان هم همینجوری همه دارن به هم نزدیکتر و نزدیکتر میشن. به هر حال MVP اومد فایتو برد، دمش گرم. بریم حالا نفر بعدی واسه اینا کی میتونه باشه. بذارید من اینجا پیجو عوض کنم. شارا که هایپش میشه گفت یکم مطمئنم خیلی از طرفداراش همونجوری که الان میخونیم خیلی اصلا باورشون نمیشه، چون واقعا یا غولی تو کله خودشون ساخته. اینقدر ببین بچه آدم نباید گول کلیپای اینستاگرام رو بخوره و فضای مجازی، و بعد متاسفانه بعضیا واقعا هی الکی یکیو خیلی چیز میکنن، بعد همینجوری هم یارو گنده‌تر رو یه هیولایی تو ذهن خودشون میسازن. آدم نباید گول همه چی رو بخوره. هر کی مثلا 1 میلیون فالوور داره، 2 میلیون فالوور داره، آدم نباید گول فضای مجازی، گول کلیپای مختلف. یکم آدم باید قشنگ تحقیق کنه ببینه چی به چیه. به هر حال شارا همچنان هم ستاره بزرگی مطمئنم هست توی اون میدلیست. هر موقع UFC میره عربستان یا امارات احتمال داره این بیاد مبارزه کنه. الانم میگم اصلا من نمیدونم چجوری گذاشته بودنش توی تاپ 15. حتی ببینید بچه‌ها اگر این یکی رو توی تاپ 15 زده بود میفهمیدم، ولی خب این رفت پتروسیان رو زد. پتروسیان اصلا پایینه، این آوردن گذاشتن بالا. متوجهم چرا. از لحاظ بیزنسی حرکت حالا خوبی بود واسه UFC. ولی الان با کی مبارزه کنه بچه؟ اصلا این میشل پریرا اینجا داره چشمک میزنه خداییش. همینجا اصلا چشم خورد به میشل پریرا. میشل پریرا هم دوست داره کله ملق بزنه و پشتک بزنه و لگد بندازه و اینا. این میتونه چیز خوبی باشه واسه شارا، واسه دوتاییشون خوبه، ولی این پریرا یه مقدار خطریه واسه شارا، چون که بی جی جی خیلی خوبی هم داره. مثلا دیدی اشارا رو سابمیت کردی ولی من اگر UFC بودم این فایت رو درست میکردم. یعنی میشل پریرا اولین کسی هم هست که اینجا دیدم اصلا داره میگم چشمک میزنه این وسط. میشل پریرا به نظر من خیلی مچاپ خوبی میتونست بشه، چون که میشه گفت تا تنور داغه باید بچسبن. شارا الان نسبتا ستاره بزرگیه، با میشل پریرا میتونه یه مچاپ خیلی جالبی بشه. با جک هرمانسون مثلا نه، آنتونی هرناندز قشنگ میگیرش خفش میکنه. یه فوق العاده فایتو خسته کننده میکنه آنتونی هرناندز. پائولو کوستا هم بدم البته چی دارم میگم بابا، پائولو کوستا چیه؟ الان شارا باخته، باید با یکی از پایین‌تر از خودش مبارزه کنه. حقش نیست مثلا بیام بشه یکی رو مثلا بدم مثل پائولو کوستا. پائولو کوستا که اصلا من میگم تمومش میکنه. پائولو کوستا مثلا خیلی من پائولو کوستا رو بالاتر میبینم. میگم البته پائولو کوستا هم یه مقدار سنش الان یواش یواش داره میره بالا، ولی من میبینم خیلی سخت میتونه بشه واسه ماگومدov. بهترین حریف به نظر من میشل پریراس واسه ماگومدov اگه فایتی نداشته باشه. از طرفی دیگه MVP میره پایین. MVP میره پایین، میره دسته ولترویت، در حالی که به نظر من اینجا هم بمونه شاید بد نباشه. مثلا مقابل ماروین ویتوری ماروین ویتوری قاطی کنه وسط فایت، خنده دار میشه. یا مثلا مقابل رابرت ویریگر هم بد نیست خودش. به نظر من اینجا بمونه بهتره. خیلی سخت تره واسش. کلاس وزنی ولترویت خیلی میتونه سخت تر باشه واسه پریرا. پر کشتیگیره. الان نگاه کنید
با لیون ادواردز هم خیلی جالب میشد، ولی مثلا مقابل بلال محمد، عثمان اینجا هم بد نیست. ولی نمیدونم اگر تو مقابل ایانگری تیک داون شدی، خاک شدی، نزدیک بود سابمیت بشی، من دیگه نمیدونم مثلا کسایی مثل شان بریدی و اینا چیکار کنم باد، یا مثلا کامارو عثمان و اینا. نمیدونم. حریف بعدی MVP کس خاصی نیست، کسی هم چالش نکرد. اگر رفت ولتر وی دوباره رفت یک کلاس وزنی پایین، چون که الان تو یک کلاس وزنی بالاتر داشت مبارزه میکرد، به نظر من بدم نمیاد مثلا مقابل کامارو عثمان. آخه خیلی بالاست، بهش نمیدن کامارو عثمانو. مثلا تو رنکینگ ها 15 استیون تامسون فکر نمی کنم خیلی، شاید اینم جالب بشه، ولی با استیون تامسون آخر رفیقه. بزنش مقابل جف نیل رو بزنه بیاد بالا، دوباره یه شانسی داشته باشه بیاد بالا. جف نیل هم اینجا اصلا بگیر نگیر داره. به نظر من با جف نیل میتونه جالب بشه. جف نیل قاطی کنه، حقش نیست جف نیل دهم باشه، شانساشو نمیگیره. خیلی پایین رفت MVP. من با جف نیل بدم نمیومد. اگه مثلا بخوایم آدم مثلا دو تا استرایکر خیلی بالو با هم نگاه کنه با استیون تامسون، ولی میتونه فایت نسبتا خسته کننده ای بشه، اینجوری دارم فکر میکنم. مگر اینکه UFC خیلی پول زیادی بهشون بده. خودش اینجوری گفته اگه پول خیلی زیادی بهم بدن شاید اون فایت رو قبول کنم. میگم دوست دارم کامارو عثمان رو ببینم باهاش، ولی خیلی پایینه. شاید البته UFC اگر کامارو عثمان خودش بخواد شاید UFC درست کنه. مقابل کارلوس پراتس هم خیلی باحاله. نمیخوام با لوکه مبارزه کنه، لوکه رو میزنه، ولی کارلوس پراتس خیلی دیدنی میشه. کارلوس پراتس و MVP این فایت دیدنی میشه. یه نوکوت شاید ببینیم، شاید یا کارلوس پراتس یا جف نیل. من کارلوس پراتس و جف نیل رو میخوام ببینم. اگرم تو میدل ویت بخواد مبارزه کنه، رابرت ویریکر یا ماروین ویتوری، اینا میتونن چیزای خوبی باشن. اینجا همچنین لشکرسیاهی‌های بیشتری اینجا وجود داره، قربانی‌های بیشتری آدم میتونه پیدا کنه، فایت‌های که مثلا واسه خودش خوب باشن. آقا به هر حال آقا اینم از این. بریم در مورد بقیه فایت‌ها صحبت کنیم. بذارم ببینم اتفاق خاصی دیگه نیفتاد اینجا در موردش صحبت کنیم. توییتی چیزی ریاکشنی اصلا خیلی سوت و کوره. یه چیزی اینجا دارم اینا خیلی حال میکنم، الان بعداً بهتون نشون میدم. آقا بریم سری در مورد چیزای دیگه نگاه کنیم، صحبت کنیم. یکی امشب اومد عمر رو چالش کرد، خب در مورد اون خیلی بیشتر صحبت کنم. ولی آقا بریم سر فایت پاولویچ و روزنسترایک. من که میگفتم تو راند یک احتمالاً پاولویچ شاید بزنه اینو نوکوت کنه. البته گفته بودم شاید مچاپ سختی هم باشه، اینو گفته بودم. روزنسترایک فقط به فایترهای تاپ باخته، مثلا به انگانو باخته، به ولکوف باخته، به سیریلگان اگر درست یادم باشه باخته. بذاریم نگاه کنیم. منظوری که فقط به فایترهای خوب باخته، به ژایلتون آلمیدا باخته. منظوری که به فایترهای الکی نباخته و فایترهایی که مثلا الکی اومدن بالا همشون رو زده. مثلا تویواسا رو زده، گزیف رو زده. گزیف هم که همیشه مبارزه کرد، یو اف سی اومد اینو گنده کنه بعد خورد به این. اصلا نه داشت، اون چیزی که ما فکر میکردیم نبود. گزیف به هر حال گزیف رو که تموم کرد، ولی مثلا مقابل ژایلتون آلمیدا با کشتی بلد نیستین. روزنسترایک این بزرگترین نقطه ضعفشه. ولی خب توی این فایت چون که ببینین پاولویچ معمولا ایستاده مبارزه میکنه، حریفاشو دوست داره نوکوت کنه و اینا، میتونست یه مقدار واسهش مشکل بشه. ولی پاولویچ هر جا که مثلا موقعیت گیرش اومد تیک داونش کرد، بعضی جاها مثلا نمیرفت واسه زیرگیری و اینا، مثلا یه ضربه نیمچه مشتی بهش میزد اون میافتاد، در حال افتادن بود این مثلا میرفت اونجا قشنگ کنترلش میکرد از بالا. یعنی بعضی جاها هم قشنگ تیک داون نگرفت، اون یارو خودش میافتاد. ولی خب پاولویچ اومد اینجا با احتیاط فایتو برد.
دو تا فایت آخر شکست بوده پاولویچ. نمی اومد اینجا دو الکی ریسک کنه، یعنی تو فکر بازگشت به روند برد بود، نیومده بود اینجا فقط شو نشون بده، اومده بود ببره و این خیلی خوب بود واسه پاولویچ. دمش گرم، اومد برد، من هیچ مشکلی ندارم، بعدم نمیاد یه نوکوتی ببینم، ولی خب متوجهم که اومد یه فایت سیف و خیلی فایت محتاطانه یا انجام داد و اومد برد، برگشت به روند برد. بریم حالا یه مچ میکر انجام بدیم، مچ میکینگ. بریم دسته هیوی ویت. جان جونز که اصلا بی خیال، اصلا جان جونز حساب نمی‌کنم، نمیخواد بیاد مبارزه کنه. ببین این چیزا فقط واسه تام اسپینال بد میشه دیگه. تام اسپینال این بالا ایستاده منتظر جان جونز. 100 بار من اومدم اینجا در مورد جان جونز و اسپینال صحبت کردم، گفتم آقا به نظر من این اتفاق نمیافته. فرق نمیکنه 100 میلیون دلار بدم به جان جونز یا حالا هر چی. خیلی طولش میده جان جونز. اگر هم بخواد بیاد مبارزه کنه یه سال دیگه. یعنی کاری میکنه که تام اسپینال از لحاظ روانی اصلا فایتو ببازه تو ذهنش، یعنی بگه آقا دیگه نمیشه، این اصلا امیدش اصلا ببره از اون فایت. خیلی اذیت میکنه جان جونز. آدم هفت خطیه جان جونز دیگه. خیلی خوبه. من نمیخوام الکی یه طرفدار پیدا میکنم بعضی از این فایترها. یه جوری میان دفاع میکنن انگار یارو داعششه. همشون یه مش کشته مرده دارن دیگه، همه خیلی از این فایترها. من دوستم اون فایتو ببینم. خدامه. ولی خب من فکر نمیکنم با توجه به چیزایی که تا به حال از جان جونز دیدم و اون دوران حرفه‌ایشو دنبال کردم و کریرش رو دنبال کردم و اینا، چیزی که من احساس میکنم نمیشه. اگرم بشه یعنی جون تام اسپینال رو به لبش میرسونه تا بیاد بهش اون فایتو بده. اونم باز فکر نمیکنم. الان بعضیا شاید نشسته تو رو خدا این جان جونز بیاد مبارزه کنه مزدک روش کم شه. بیاد رو منو کم کنه. خدامه بیان رو منو کم کنه. چون من دوستم اون فایتو ببینم. ولی خب دارم بهتون میگم از همون روز اول که در مورد این داشتن صحبت میگم، من داشتم بهتون میگفتم جان جونز خودش میگه آخه من نمیخوام با این مبارزه کنم. مریض که نبود بیاد اونجا بگه من نمیخوام باش مبارزه کنم. اون فایت ویک قبل از فایتش با استیپ میوچیش که این همه فشار بذاره روش. جان جونز هم آدمه، اصلا اون هفته میدیا و فضای مجازی قشنگ تیکه پاره کرده بود جان جونزو. اگه مثلا یکم سیاست داشت مثلا میگفت حالا بعد از فایت در موردش صحبت میکنم. به هر حال چیزی نشون نداده که من فکر کنم جان جونز میخواد بیاد با تام اسپینال مبارزه کنه. به هر حال این از این داستان جان جونز فقط دسته سنگین وزن رو استوب کرده و تام اسپینال که خیلی فعال و اینو. تام اسپینال الان احتمال داره مثلا بره با یکی دیگه مبارزه کنه، با یه فایتر خطری دیگه و ببازه. اون موقع مثلا سر و کله جان جونز احتمال داره دوباره معلوم شه. به خاطر من دوست دارم یو اف سی بیا سریع تصمیمی بگیره. و چیزی که حالا اینجا میخوام بگم، پاولویچ به نظر من بره با سیریل گان. من این فایت دوست دارم. با قبلا مبارزه نکردن سیریل گان و پاولویچ. سیریل گان هم خیلی قشنگ قایم موشک بازی رو میندازه. بریم ببینیم چیکار میکنین. هر کی برد بعدم بیاد حرف تایتل شات بزنه. سیریل گان و پاولویچ. آقا من سیریل گان و پاولویچ میخوام ببینم. آره داش سیریل گان اینجا دیگه باید بیا خودتون نشون بدی داش. میخوای هنرپیشه بشی یا میخوای فایتر باشی؟ همین چند روز پیش داشتم یه فیلمی میدیدم بچا قشنگ سیریل گان توش بود، ریکو ورهوون توش بود، فکر کنم مایکل بیسپینگ هم توش بود، شاید ویتور بلفورد هم توش بود. هرچی فایتر بود گذاشتم تو این فیلمه. بذار برام بهتون نشون بدم. گفتم داشتم در مورد فیلم صحبت می‌کردم، گفتم شاید خیلیا کنجکاو بشن. اسمش هست Den of Thieves، یعنی لونه دزدا. خیلی بال نبود به نظر من فیلمش، ولی خب فقط داشتم میگفتم 4-5 تا فایتر توی این فیلم بود. سیریل گان توی یه قسمتیش حالا بود. حالا بیشتر نمیخوام فاش کنم. برین اگه میخوایم ببینید. به خاطر همین دارم میگم آقای سیریل گان، میخوای بمونی، میخوای بری فایتر بشی یا میخوای قهرمان یو اف سی بشی؟ الکی یه فایت دزدی رو بهش دادن. تو فایت قبلیش مقابل الکساندر ولکوف باید میبرد. داورا نمیدونم چه جوری دادن به این سیریل گان.
سیریلگان یه برد دیگه داره، الان شاید بعدش نه یه تایتل شات دیگه بهش بدن، دیگه بهش مزه داده، طعم تایتل شات رفته زیر دندونش، الان هی تایتل شات میخواد. مقابل جان جونز که اصلا گند زدی، آبرو هر چی تایتل چالنجر رو بردی، باختی رفت، دوباره برگشتی دوباره هم یه تایتل شات دادم بهش مقابل اسمش چیه، مقابل دریک لوئیس، چون که اینجا یو اف سی با انگانو به مشکل برخورده بود، انگانو نمیخواست اونجا مبارزه کنه، گفتم اوکی اگه نمیخوای مبارزه کنی ما یه کمربند موقت درست میکنیم با دریک لوئیس رو زد، قهرمان موقت شد، بعد اومد مقابل یه تایتل شات دیگه مقابل انگانو که اونجا اومد باخت، بعد دوباره رفت یه فایتر نسبتا ساده ای رو زد که البته خیلی فایت سختی هم بود واسش، بخاطر همین من دوست دارم فایت پاولویچ رو ببینم. تو ایواسا رو زد تو فرانسه تو خونش، دوباره بهش یه تایتل شات دیگه دادن. الان هم حالا اومد اینو زهی داره میگه I want my title shot my title shot it's my turn، همش داره تایتل شات میخواد. خوشم میاد از سیریلگانو، بچه خیلی بالی بهش میخوره باشه، خیلی بچه خوشرو خندون، ولی حقش نیست. داش اول تو باید بری برو ببینم میتونی پاولویچو بزنی یا نه، هر کی پاولویچ زد اون موقع در مورد اون صحبت میکنیم. من میگم سیریلگانو میخوام با پاولویچ ببینم دیگه. روزنسترایک هم دیگه خدا بده، خدا روزی تو بده دیگه، نمیدونم بگم با کی مبارزه نکرده این روزنسترایک، با همه مبارزه کرد، بگیم یه لشکر سیاهی دیگه، مثلا سپیواک، برو با سرگی سپیواک مبارزه، دو تایتون فایت آخرتون باخت بوده، بریم با هم دیگه مبارزه کنیم. بعضیا تمومی ندارن، یعنی چی میگن یه جای خوبی افتاده، هر چقدر ببازن بازم دوباره یه آدمای دیگه ازن باشون مبارزه کنن. دستی عجیب غریبیه این دستی سنگین وزن یو اف سی. به هر حال اینم از این. آقا برویم و دوباره ادامه بدیم. یه فایت خیلی جالب دیگه بود اگر خودش باشه، بله، فایت سعید نورماگومدوف و وینیسیوس اولیویرا. ببین بچه انتظارا رو واسه خودم برآورده کرد، فایت جذابی بود. خب اولندش که ببین این سعید نورماگومدوف که داشتم بهتون میگفتم اینم خیلی فایتر خوبیه، این البته هیچ نسبتی با حبیب نورماگومدوف و عثمان و عمر نورماگومدوف نداره، این نورماگومدوفی از یه خانواده دیگه تو داغستان. خب و کارش هم درسته، خوشم میاد، خیلی فایتر ساکت، خیلی هم خوبه. یعنی ببینین همین داستان همینه، اینو من همیشه دیدم مقابل فایترهای متوسط، هیچ وقت از اون متوسط ننداختنش بالا مثلا با یکی تو تاپ 15، به خاطر همین همشون با حد متوسط همیشه داره مبارزه میکنه، اونا رو خیلی خوب میزنه، ولی اصلا انگار خودش هم نمیخواد مثلا بره بالا. بعد تو این یه سال اخیرم اصلا فعال نبود، یعنی چند دفعه فایتش کنسل شد. من میتونم از این لحاظ ازش اشکال بگم، ولی خیلی دیدنیه، یعنی از اینایی نیست که بخواد کشتی بگیره و فلان کنه و نه، خیلی دوست داره سراپا مبارزه کنه و اینا. ولی امروز این وینیسیوس اولیویرا واقعا اومد تستش کرد و نشون داد که واقعا بیشتر میخواد بیشتر این بردو میخواست. وینیسیوس اولیویرا امروز خیلی خوب بود. راند یک احساس میکردم شاید یه مقدار سعید نورماگومدوف بهتر باشه، بهتر بود خودش. راند یک به نظر من سعید نورماگومدوف بهتر بود، ولی راند دو اینا این اومد آخرای راند دو اصلا اینجا دیدم دندش رو میگیره، احساس میکردم اصلا دنده ها شکسته، ولی بعد از فایت در اومد که اصلا خودش دندش قبل از فایت شکسته بود، مثل که کمپ خیلی سختی داشت وینیسیوس اولیویرا و خیلی خوب جنگید. یعنی من از سبک این خیلی خوشم میاد، به خاطر همین تو ویدیو قبلی گفتم آقا من میخوام دوستم اینو ببینم چیکار میکنه، چون که این واقعا داره ادای کانتندرهای جدید رو در میاره. این اگر اشتباه نکنم این توی همین سازمان اماراتی اسمش چی بود، امیر فضلی هم قهرمانشون بود، UAE Warriors، جنگجویان امارات،
UAE Warriors. این توی سازمان UAE Warriors قهرمان بود اگر اشتباه نکنم. اینجا میخوام برم پیداش کنم که هم جلگه حرف نزنم، ولی فکر میکنم قهرمان بود. قبلا نگاه کردم. ولی اومد توی UFC الان 3 تا برد پشت سر هم داره این وینیسیوس اولیویرا. خیلی خوشم میاد از سبک مبارزش، دیدنی بودنش خیلی خوشم میاد. پارسال هم که یکی از بهترین ناکوت‌های سالو داشت دیگه، اومده بود برناردو سوپایو با زانو ناکوت کرد. گذاشته بودیم خیلی از بچه‌ها بهش رأی دادن به ناکوتش. 22 برد 3 باخت، الان 3 تا برد پشت سر هم داره توی UFC. میبینین دیگه، یه بردش هم تو کانتندر سیریز تو راند 1 بود. فایت اولش که اومد سوپای تو راند 3 با یه زانوی پرشی خیلی دیدنی ناکوت کرد. بعد از اون ریکی سیمون رو زد. ریکی سیمون هم خوبه، به زودی هم با جاوید بشارت فایت داره. بعدش هم سید نورماگومدوف خیلی قشنگ زد، خیلی با دل و جون مبارزه کرد، واقعا تا آخرین نفسش داشت میجنگید. راند 2 آخرش اصلا ببین تموم که شد، اولا اینجوری دنده هاش که برای رفت نشست رو زمین، روی استول ننشست، روی اون صندلی که میان میذارن زیر پاشون. اصلا آدم به نظر میاد که تموم شده باشه، کاردیوش تموم شده باشه، ولی سبک مبارزه کردنشه، کشتی میگیره، مشت میندازه، خیلی یعنی واقعا با تموم، مثلا مشت میزنه میره واسه ناکوت کردن، با تموم قدرت مشت میندازه، کشتی میگیره، همینجوری غلط میخوره، پرس، ضربه میخوره، دوباره میره جلو، همینجوری رو به جلو مبارزه میکنه. خیلی استایل دیدنی داره به نظر من. یه فایتر دیدنی اومده توی دسته خروس وزن UFC. من اینو کم داشتم. خیلی خوشم میاد وقتی فایترهای جدید میان واقعا میخوان خودشون رو نشون بدن و فایترهای بالا رو چالش میکنن. خیلی خوشم میاد، خیلی خوشم میاد. دمت گرم. اولش خیلی بدم میومد چون فایت اولش اومده بود یه پسر سوئدی رو زده بود، ناکوت کرده بود. من اونجا یکم شاکی بودم. آره توی UAE Warriors میبینی قهرمان بوده. بنتم ویت. البته بنتم ویت اونا احساس من شاید یه مقدار سنگین تر باشه، ولی خیلی خوب بود. ولی یه نکته خیلی جالب چی بود؟ بعد از فایت اومد عمر نورماگومدوف رو چالش کرد. خیلی حال کردم، خیلی حال کردم. اومد گفت که ازم میترسه، داره فرار میکنه. وای ببین بچه‌ها، من فکر نمی‌کنم فایت عمر رو بهش بدن. اگه با عمر هم بازی کنه به نظر من عمر میزنش، یعنی شاید هم این عمر رو بزنه. ولی همین که داره خودش رو سر زبونا میندازه، داره مثلا با یکی از این قوی ترین تیمای حال حاضر که تیم نورماگومدوفه، یه نورماگومدوف اینجا صد میخواد بره یه نورماگومدوف دیگه هم بزنه. لهجهش برزیلی بود، درست متوجه نمیشدم چی میگه و اینا، ولی الان دنبال عمره. میگه عمر از من میترسه. همین داره یکم اینجوری عمر رو شیر میکنه که دلشون بخواد بیاد با این مبارزه کنه. همین الان داره کلکلم میکنه، یعنی میگه آقا من آماده کلکل کردنم هستم، من اومدم اینجا دعوا کنم. اینش خوشم میاد. این چارلز اولیویرا نیست مثلا اینجوری اذیتش کنن. این از ایناست که یکم مغزش قاطیه، سرش درد میکنه واسه این چیزا. چیز جالبی میتونه بشه. عمر هم شانس خیلی خوبی داره مقابلش. عمر هم فایت قبلیشو باخته، ولی بعید میدونم اینو بیان بدن به این. عمر بابا الان دومه تو رنکینگا، دومه. هنوز وارد رنکینگا هم نشدی داداش، ولی همین که اسمتو گذاشتی سر زبونا خوشم اومد. بریم یه نگاهی بندازیم. عمر سوم الان تو رنکینگا. آیمان زوابی اومد داخل، ماریو باوتیستا، اینا رو بهش نمیدن، ژوزه آلو. ولی با وجود این حرفا من خوشم اومد اون رو چالش کرد. فکر نمی کنم عمر رو بهش بدن. من بیشتر دوست دارم عمر رو ببینم با وینیسیوس اولیویرا تا عمر رو ببینم مقابل مثلا. البته بعضی چیزا هم مثلا میتونن جالب بشن مثلا عمر و پیوتریان. بعضا عمر میزنه اونو. 3 راندی هم هست احتمال. عمر دلش نمیخواد 5 راندی بره. دیگه همه دیدیم چرا. ولی مقابل استرایکرها دوست داره، ولی مثلا مقابل یکی مثلا این میتونه شاید یه مقدار واسش سخت باشه. یکی که همش دوست داره غلط بخوره و اینجوری.
گلاویز بشه و اینا. به نظر من عمر میتونه با کسای دیگه مبارزه کنه. چرا بیاد با این مبارزه کنه؟ اصلا دلیلی نداره. ولی من خوشم اومد. به هر حال این چالنجی که کرد از من یکم جرأت و اینا بهم نشون داد و خوشم اومد. گفت ازم میترسه و اینا. من گفتم آقا من اومدم اینجا قهرمان بشم. اینجا نیومدم الکی با فایترهای الکی مبارزه کنم. و همینش خوبه دیگه. میگم این سید نورماگومدوف الان نزدیک چند سال تو یو اف سیه. خیلی رم زده. چرا نمیره بالا با یکی دیگه مبارزه کنه؟ به هر حال اینم از این. بریم سر فایت بعدی. اینو ندیدم. گفته بودم فرازیان به نظر فرازیان میاد میبره. اومد برد. با یونانیمس هم برد. فایت بعدی به بچهای تاجیکستان هم تبریک میگم. آقای محمد نعیموف اومد با یونانیمس دسیژن برد. فکر کنم 3 راند برد. شاید دلش فینیش میخواست ولی خب برد میخواست. میدونید فایت قبلیش رو یه مقدار باخته بود. اگر اینو میباخت واسهش سخت میشد. اون موقع میشد 2 تا باخت پشت سر هم. ولی اومد دوباره برگشت به روند برد. تبریک بهش میگم. اون کان اوفی اصلا جنگیز خان بود. جنگیز خان اوفلی ترکه ولی تو استرالیا فکر کنم بزرگ شد. تو برنامه التیمیت فایتر اومده بود تا فینال. تو تیم اسرائیل آدسانیا اینا بود. تیم خوبی دارن. سیتی کیک باکسینگ توی نیوزیلند و فایتر نسبتا سختی بود. یعنی ببین فایت راحت نیست توی یو اف سی. همه سختن. اکثرا یه مقداری سختن. ولی اینم که دارم بهتون میگم توی باشگاه آدسانیا اینا بود و محمد نعیموف اومد فایتو از تجربهش استفاده کرد. اومد فایتو برد. بهش تبریک میگم. دمش گرم. الان یه باخت بیشتر نداشته توی یو اف سی. اونم مقابل فلیپ لیما. اونم آخه فایتر سختیه فلیپ لیما. این فلیپ لیما فایتر سختیه. الان اومد اونو برد. اومد بود سیلوا رو برده بود. این برد نتانیال وود یه مقدار پرحاشیه بود ولی الان 4 تا برد داره توی یو اف سی. یه باخت اشکال نداره. 4 تا برد داره. به هر حال نشون میدادن تو تاجیکستان اصلا غوغا بود. نشسته بودن توی استادیوم همه داشتن فایتش رو نگاه میکردن. متوجه هستم. الان بچهای تاجیک هم 2-3 تا تاجیک داریم. یکی محمد نعیموف، یکی هم نورالله علیوه که اون اصلا بدون شکست هم هست. تو تیم آقا نیما ایناست. آقای نیما مسری قبلا در مورد اینا صحبت کرده. یه مصاحبه داریم با آقا نیما. برین نگاه کنین. حرفای خیلی خوبی زد آقا نیما توی اون ویدیو. اطلاعات زیاد داده. توی ویدیوهای قدیمی میتونین بریم ببین. اگر یادم بمونه میذارم لینکش رو زیر همین ویدیو. دیگه اون لایق رجبوفه که اونم اصلا خیلی وقت مبارزه نکرد. نمیدونم هنوز توی یو اف سی باشه یا نه. به هر حال اینو در حال حاضر 2 تا فایتر تاجیک هستن توی یو اف سی که خوبم عمل کردن. نورالله علیوه هم که شکل حبیب قیافش اون اصلا بدون شکسته. بریم سر فایت بعدی. شامیل گزیف مقابل توماس پیترسن. من فایت اینو خودش ندیده بودم ولی خیلی خوب نسبتا خوب مبارزه کرد تو راند 1 تا زمانی که ناکوت شد. شامیل گزیف اومد این فایتو برد. بحرینیه ولی خب اصالتا داغستانیه ولی خب واسه اونا مبارزه میکنن. پرچم اونا اینجاست. بعضیا خوب بلدن اینجوری بمالونن. میدونین از این یه قلدقل خیلی خوب بلدن بازی کنن. اون کشورهای عربی خودشون رو میگه مثلا بهشون یه چیزایی میدن دیگه. حالا چه میگن؟ پول. میخوام از یه کلمه بهتر استفاده کنم. آقا بزن اصلا در مورد چیزا صحبت نکنم. فارسی ما اینجا به نمایش نذارم. اونجا واسه شون نونشون تو روغنه دیگه. مثلا واسه همچین کشوری مبارزه کنن. الان میبینید الان حمزه چیمایف هم پاسپورت اماراتی گرفت. به هر کسی پاسپورت اماراتی نمیدن. من حالا تو امارات نبودم ولی چیزی که خیلی پیشا من بودم یه امارات یه چند ماه اونجا من میدیدم کسایی بودن که سالها تو امارات زندگی کردن. پاسپورت در کار نبود ولی الان حمزه پاسپورت اماراتی داره. شاید توی آمریکا رفتنش بهش کمک کنه ویزا گرفتنش. حالا ببینیم رو تعریف کنیم. به هر حال شامیل گزیف اومد فایتو برد. این از این. فایت بعدی که در موردش صحبت کرده بودم ترنس مکنی و دمیر هزدویچ.
نمیدونم اصلا این حزدوی چی کار میکنه توی یو اف سی. قبلا بهتونم گفتم این از زمان رضا مددی اینا من یادمه این توی یو اف سی بود، هیچ چیز خاصی هم نداره. اومد قشنگ تو راند یکم تموم شد و رفت. البته خب انتظار میرفت، خوب شد. حالا یه پسر جوون اومد برد، ترنس مکنی اومد تو راند یک گراند اند پاوند تمومش کرد، بردش با این اونجا شروع کرد زدن، فایت تموم کرد. فایت این فایت رو خدای دلم میخواست ببینم، فایت جزمین جزدوویدیوس مقابل مایرا بوئنو سیلوا. جزمین جزدوویدیوس اومد قشنگ قاطعانه یه دیسیژن قاطعانه برد، تقریبا هر کاری که دلش میخواست با این میکرد. این نشون میده که دسته بنتم ویت دخترها آشغاله توی یو اف سی. نمیخوام اینجوری توهین کنم ولی واقعا ببین شما فکر بکنید این مایرا بوئنو سیلوا 2 تا فایت قبلیش با راکل پینگتون سر کمربند مبارزه کرد، تایتل شات گرفته بود. بذارین برم نگاه کنم اینجا. الان همین کلاس وزنی که آماندا نونز قبلا توش قهرمان بود و الان جولیانا پنیا توش قهرمانه. مایرا بوئنو سیلوا همین 2-3 فایت پیش با راکل پینگتون قهرمان سابق مبارزه کرد. فایت خیلی خیلی پایی هم بود. جزمین الان رفته بود یه کلاس وزنی پایینتر توی کلاس وزنی والنتینا شفچنکو اینا. بذار ببینم جزمین جزدوویدیوس کجاست. 12 رنک 12 اونا باش بازی کرد. به خاطر همین من این کلاس وزنی دخترها این دوتا خیلی بیشتر خوشم میاد. کلاس وزنی که والنتینا شفچنکو توشه و ژانگ ویلی توشه، اینا بهترین کلاس های وزنی دختران توی یو اف سی. این پایینیا ول معطلن. اونجایی که یه زمانی آماندا نونز همه رو لاتو پار کرده بود، الان من اونجا داشتم خودمو سرویس کرده بودم میگفتم آقا آدم یه چش تو مملکت کورا پادشاهه، اون آماندا نونز بود. به هر حال فایت خوبی بود به نظر من. جزمین جزدوویدیوس اومد فایت خیلی خوبی رو برد، دمش گرم. الان چند تا برد و پشت سر هم داره. کاناداییه ولی فکر میکنم مال لیتوانی اینا باشه مثلا اصالتا، یا یه کشور اروپای شرقی ولی کاناداییه. اسمش میبینید که جزدوویدیوس یه اسم اونجوری داره. فقط یه مقدار وقتی که داره مش میزنه یه مقدار یواشه احساس میکنم، یعنی کشتی و ایناش خیلی خوبه ولی شاید هم خونقدر یواش نباشه، شاید غلط انداز باشه آدم وقتی داره فایتاشو میره. به هر حال بد نیست، یواش یواش داره خودشو میکشونه بالا. به نظر من برد خیلی خوبی بود مقابل تایتل چالنجر سابق. این مایرا بوئنو سیلوا هم بدم نمیادم ولی خب مثلا تو فایت هم خیلی داشت اشکال میگه آقا داره موامو میکشه. تو زمین رو زمین بودن اینا، تو خاک بودن، این رو دوشک رو کمرش بود، داشت به داور میگفت ای اینجوری داره میکنه اونجوری. مثلا نمیدونم منظورش چی بود، نه من چیزی نمیدیدم مثلا انگشت بذاره تو چشمش یا دستکشاشو بکشه، من چیزی نمیدیدم اونجا. به هر حال برد خیلی خوبی بود. اومد برد بوگدانگراد که اولین فایتش رو توی یو اف سی انجام داد، خیلی خوب اومد برد، یعنی در حال باختن بود اینا. ولی توی راند دوم فایتو یه جورایی چرخ همش میگفتم آقا این مویتای کار و کاراته باز و این حرفاست، فقط داشت کشتی میگیره. ولی خب راند 2 به هر حال یه تیک داون گرفت، یواش یواش رفت تو فول ماونت، اونجا شروع کرد ضربه زدن به لوکاس الکساندر از بالا گراند اند پاوند، آرنج تو صورتش، ضربه های زیاد. اونجا فایت سری استاپ شد. دمش گرم، خیلی برد خوبی بود، اولین برد خیلی خوبی بود. اتریشیه ولی اگر اشتباه نکنم شاید رومانیایی باشه، ولی خب تو اتریش زندگی میکنه دیگه، شاید اونجا بزرگ شده باشه چون که بوگدان اسم رومانیاییه اگر اشتباه نکنم. من خودم یه رفیقی داشتم اسمش بوگدان بود، اون قشنگ همینجوری کچل بود، اینجوری موهاش از تم میزد، بچه رومانی بود، خیلی بچه بالی هم بود. آره شاید به خاطر من فکر می‌کنم رومانیایی باشه. این فایتو ندیدم دوست داشتم این فایتو ببینم، بعدن میبینم. سپلیت دسیژن برده، نمیدونم اینجا حق خوری شده باشه یا نه چون که اینا خود دیگه عربه دیگه، مصریه، شاید هم خوب برده باشه. به هر حال سپلیت بوده یعنی فایت نزدیک بوده. من گفته بودم این میبره ولی خب بعد فایتو ببینم، نمیدونم حق خوری شده بوده یا نه. بچه‌ها دمتون گرم که تا اینجا نگاه کردین، لایک و سابسکرایب کنین
ویدیومون رو شیر کنین، به دوستاتون معرفی کنین کانالمون رو. دم همتون گرم، مواظب خودتون باشین. تا ویدیوی بعدی میبینمتون. خدافظ.